سلام، امیدوارم که حال همه شما خوب باشه. نوار قلبی رو که امروز با هم مرور خواهیم کرد مربوط به جوان 25 ساله‌ای هست که به دلیل ادم ریه و تشدید تنگی نفس از چند روز قبل از مراجعه در بیمارستان بستری شده و پس از اقدامات اولیه و بهبود شرایط بالینی به منظور تعبیه دیوایس و آی‌سی-دی جهت بیمار مشاوره الکتروفیزیولوژی درخواست شده است. اجازه بفرمایید نوار قلب بیمار رو در هنگام درخواست مشاوره تعبیه آی‌سی-دی با هم ببینیم. من چند لحظه سکوت میکنم تا شما این نوار قلب رو ارزیابی بفرمایید. همان گونه که ملاحظه کردید بیمار همچنان تاکیکارد هست. ریتی حدود 115 بیت پر مینت داره. به نظر میاد QRS ها افزایش آمپلیتود دارن و به نوعی والیوم اوورلود در بطن چپ دیده میشه. QRS دیوریشن در حدود 110 تا 120 میلی ثانیه هستش. اما نظرتون در رابطه با ریتم دهلیزی چیه؟ آیا شما معتقد هستید همچنان بیمار در فیلر هست و تاکیکاردی سینوسی داره؟ یا به نظر شما مشکل دیگه‌ای در این بیمار دیده میشه؟ اگر چنانچه به مورفولوژی موج پی دقت بفرمایید، موج پی در لیدهای تحتانی مثبت است، یعنی در 2، 3 و AVF مثبته و تا حدودی هم در AVR منفی هست. اما نکته مهم منفی بودن موج پی در لید 1 و AVL به همراه موج پی برود و مثبت در لید ویوان هست و در سایر لیدهای پرکوردیال مثلا لید V3 هم تا حدودی مثبت بودن موج پی مشاهده میشه، اما در سایر لیدها به وضوح قابل مشاهده نیست. همین مورفولوژی پی نشون میده که منشأ تولید عملکرد دهلیز در ناحیه SA نود نیست، چرا که وجود موج پی کاملا مثبت در ویوان همراه با موج پی منفی در لید 1 و AVL نشانگر وقوع عملکرد دهلیز در جایی بجز دهلیز راست هست. اجازه بفرمایید با هم آناتومی قلب رو ببینیم. همان گونه که میدانید در قسمت جلو لیدهای پرکوردیال قرار گرفتند و حرکت وکتور به سمت این لیدها چنانچه از ناحیه پوستریور به آنتریور باشه به صورت مثبت به ثبت میرسه. بنابراین اگر موج پی به صورت یک دست مثبت در لید ویوان هست، به معنی این هست که حرکت دهلیز از قسمت خلفی به قسمت جلو و قدام هست و ساختمان‌های دهلیزی چپ رو شما میدانید که از نظر آناتومی نسبت به دهلیز راست در عقب‌تر قرار گرفتن. همچنین موج پی در لید 1 و AVL منفی بود، به معنی حرکت اکتیویشن دهلیز از دست چپ به دست راست هست و موج پی در لیدهای 2، 3 و AVF مثبت بود، بدین معنا که حرکت موج پی در دهلیز از قسمت‌های بالاتر به سمت قسمت‌های پایین‌تر هست. در مجموع به نظر میرسه حرکت موج پی در قسمتی از بالای دهلیز چپ شروع میشه که با ساختمان اپندیج دهلیز چپ همخوانی داره،
چرا که اگر به قسمت‌های عقب‌تر دهلیز چپ مانند وریدهای ریه مربوط بود، علالقاعده شما موج پی رو به صورت مثبت واضحتری در تمام لیدهای پریکوردیال می‌دیدید. همین امر نشون میده که بیمار دارای یک اکتوپیک ریتم هست. اجازه بفرمایید با هم بقیه مستندات و مدارک بیمار رو ببینیم. در اکوکاردیوگرافی یک قلب خیلی بزرگ دیده شد با یک عملکرد بطن چپ پایین در حدود 10%. دهلیز چپ بزرگ بود، یک فشار ریوی در حدود 40 میلیمتر جیوه داشت و بیمار یک MR شدیدی هم در اکوکاردیوگرافی ایشان مشاهده می شد. با هم اکوکاردیوگرافی این بیمار رو ببینیم. همان گونه که مشاهده می‌فرمایید به میزان زیادی بطن چپ بزرگه. آناتومی بطن چپ رو به خاطر بسپارید. قسمت هایی که کاملا ترابکوله شده، به نظر LV کامپکت نیست و تشخیصی که جهت این بیمار گذاشته شد نان کامپکت LV بود. موردی که حدود 50% به صورت ارسی ممکنه بین نسل‌ها منتقل بشه. همچنین شما شاهد یک سیویر MR و نارسایی فانکشنال قابل توجه دریچه میترال هستید. به نظر میاد که این بیمار در زمینه یک اختلال ساختاری دچار یک نارسایی شدید قلب شده. نان کامپکت LV به عنوان یک اختلال ساختاری در قلب میتونه سبب بروز نارسایی قلب و بروز انواع و اقسام آریتمی های بطنی بشه و به همین دلیل این بیماران در معرض ریسک سادن کاردیاک دث هستند. اما در این بیمار نکته مهم و اهمیت زیادی که داره توجه به یک اکتوپیک ریتم دهلیزی هست. تاکیکاردی دهلیزی میتونه سبب تشدید نارسایی قلب در این بیمار بشه. یعنی در حالی که بیمار زمینه و استعداد بروز نارسایی قلب داره، هر عاملی به صورت تاکی آریتمی میتونه سبب بشه که این نارسایی تشدید پیدا کنه. از این جهت اهمیت داره در بیمارانی که دچار نارسایی قلب هستند، پس از درمان شما علالقاعده باید ریت سینوسی کاهش پیدا کنه. تداوم ریت بالای سینوسی باید شما را به این شک بیاندازه که ممکنه شما با یک اکتوپیک ریتمی مواجه هستید که غیر از ریتم سینوسی هست یا عوامل دیگری در تشدید نارسایی قلبی بیمار دخالت دارند، مانند تیروتاکسیکوز و سایر علل هورمونی. از این جهت بیمار با تشخیص ایتک مربوط به دهلیز چپ تحت EPS ابلیشن قرار گرفت و در نهایت به صورت موفقیت آمیزی تاکیکاردی دهلیزی در سمت اپندیج دهلیز چپ ابلیت شد و بیمار همان گونه که ملاحظه می‌فرمایید ریتم سینوسی خودش رو پیدا کرد. اکنون در ریتم سینوسی موج پی در لید 1 و AVL مثبت هست. به وضوح منفی بودن موج پی در AVR دیده میشه و موج پی در لیدهای تحتانی هم مثبته. در لید ویوان جزء بزرگ منفی رو در موج پی ملاحظه می‌فرمایید که نشانگر بزرگی دهلیز چپ هست. نکته مهم دیگری که باید خدمت شما بیان کنم کاهش دیوریشن QRS هست نسبت به وقتی که بیمار در تاکی آریتمی دهلیزی بود. یادمون باشه گاهی اوقات افزایش QRS از طریق ریت دیپندنسی دیده میشه. هر گونه تشدید الکتریکال دیسینکرونی در بیماران ممکنه تشدید مکانیکال دیسینکرونی رو به همراه داشته باشه. بنابراین این بیمار از دو جهت در معرض تشدید نارسایی قلب بود.
یکی تاکیاریتمی دهلیزی و دوم تشدید QRS وایدنینگ در زمینه تاکیاریتمی. از این جهت ابلیشن آریتمی کمک بزرگی به این بیمار بود و در فالوآپ های بعدی میزان EF به حدود 25 تا 30% افزایش پیدا کرده بود. خواهش میکنم قبل از به پایان رسیدن این ویدئو به نکات بالینی مهمی که جهت شما جمع آوری شده توجه بفرمایید. خوشحال خواهم شد چنانچه نظری در رابطه با این بیمار دارید در قسمت کامنت ها با من در میون بگذارید. شاد و سلامت باشید.